طبق اعلام سازمان بهداشت جهانی، شمار افراد مبتلا به وبا در یمن از مرز نیم میلیون نفر گذشت. بر اساس آمار این سازمان، از آغاز ماه می میلادی تا کنون بیش از 503 هزار نفر به بیماری وبا مبتلا شده اند و حدود 1975 نفر در اثر ابتلا به این بیماری جان باختند. سازمان بهداشت جهانی هشدار داد که به دلیل افزایش آلودگی ها در نقاط مختلف شهرها، کمبود تأسیسات بهداشتی، تلمبار شدن زباله ها و دسترسی نداشتن به آب آشامیدنی، روزانه 5000 فرد جدید به این بیماری مبتلا می شوند. طبق اعلام این سازمان، تعداد بیمارها بسیار بیشتر از گنجایش بیمارستان هاست. به گفته این سازمان بین المللی، دارو و آب آشامیدنی به اندازه مورد نیاز وجود ندارد و همین مسئله به شیوع بیشتر و از دست دادن جان بیماران دامن میزند. ضمن اینکه تقریبا یک سال است که بسیاری از پزشکان و پرستاران مورد نیاز برای پیشگیری از شیوع بیماری وبا هیچ حقوقی دریافت نکردند. تدروس غبریسوس، مدیر این نهاد، در گزارش خود نوشته است: در حالی که بیماری در سراسر یمن به سرعت رو به گسترش است، کارکنان بهداشتی یمن در شرایطی تقریبا غیر ممکن به تلاش‌های خود برای معالجه بیماران ادامه می‌دهند. او تأکید کرد بدون حضور این پزشکان و پرستاران، نجات جان مردم این کشور از فراگیری بیماری غیر ممکن خواهد بود. مدیر سازمان بهداشت جهانی در پایان گزارش خود آورده است: در حال حاضر سازمان ملل به ایجاد تأسیساتی برای معالجه این بیماران مشغول شده، اما تنها راه جلوگیری از گسترش غیرقابل کنترل این بیماری و بروز فجایع بیشتر در این کشور، بازگشت طرفهای درگیر به پای میز مذاکره و یافتن یک راه حل سیاسی برای این بحران خواهد بود.